نمازی که خدا قسم خورده بنده‌اش بلند نشده حاجت روا می شود. خواندن نماز روز پنجشنبه یکی از سفارش‌های پیامبر اسلام و آیت الله بهجت برای رفع گرفتاری‌ها و گرفتن حاجت می باشد و این نماز بسیار مجرب و دارای فضیلت شگفت‌انگیزی است. در مقام و حکمت این نماز هر چقدر بگم کم گفتم و برای درک بهتر مقام این نماز در نزد خداوند روایتی از پیامبر اسلام آمده که فرمودند هر کس این نماز را بخواند و چیزی از خدا نخواهد رواست که خداوند بر او غضب کند. سلام به همراهان عزیز مهدی تیوی. امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون خوب باشه. در این ویدیو یک نماز حاجت که خداوند قسم خورده بنده‌اش بلند نشده حاجتش برآورده میشه و چند تا از سوره های قرآن که برای حاجت گرفتن مجرب هستن را میخوام براتون معرفی کنم. پس در ادامه با من همراه باشید. پیامبر اسلام فرمودند هر کسی این نماز را بخواند چنانچه جابجایی کوه‌ها را از خدا بخواهد محقق خواهد شد و اگر بارش باران را درخواست کند خواهد بارید. همچنین آیت الله بهجت به خواندن نماز روز پنجشنبه بسیار تاکید داشتند و اطرافیان خود را به خواندن این نماز بسیار توصیه می‌کردند و عرض می‌کردند. یکی از عالمان بزرگ هر وقت این نماز را می‌خواندند هدیه‌ای برای او می‌رسید. طریقه خواندن نماز حاجت. نماز حاجت روز پنجشنبه دو نماز دو رکعتی است که با نیت نماز حاجت خوانده می شود. هر دو نماز مانند نماز صبح هستند و تفاوتش در تعداد خواندن سوره توحید است. نماز اول. در رکعت اول نماز پس از قرائت سوره حمد 11 مرتبه سوره توحید را بخوانید. در رکعت دوم پس از حمد 21 مرتبه سوره توحید را بخوانید. نماز دوم. در رکعت اول بعد از خواندن سوره حمد 31 مرتبه سوره توحید را بخوانید. در رکعت دوم بعد از قرائت سوره حمد 41 مرتبه سوره توحید را قرائت کنید. بعد از تمام شدن هر دو نماز و سلام دادن در حالتی که نشسته اید 51 بار سوره توحید را قرائت کنید و سپس 51 بار صلوات بفرستید. بعد از آن به سجده بروید و در سجده 100 مرتبه ذکر یا الله را تکرار کنید و در همان حالت سجده پس از پایان ذکر حاجت خود را از خداوند بخواهید که البته مجرب است. نکاتی که باید در خواندن این نماز جهت دستیابی به خواسته تان به آن توجه کنید. 1. این نماز را با حضور قلب واقعی بخوانید. دوم، نحوه خواندن این نماز را در طول هفته تمرین کنید تا بتوانید بدون هیچ گونه اشکالی آن را بخوانید. سوم، برنامه روز پنجشنبه خود را طوری تنظیم کنید که استراحت کافی داشته باشید و به هنگام خواندن این نماز هیچ گونه احساس خستگی و کسالت در شما نباشد تا بتوانید نماز را کامل و بدون هیچ اشتباهی بخوانید. چهارم، در تعداد سوره ها دقت کنید و از خواندن بیشتر یا کمتر سوره ها جهت احتیاط خودداری کنید. دوستان اگر تا اینجای ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک کنید و برای حمایت از ما کافیه چنل را سابسکرایب کنید. قرآن سرتاسر دارای معجزه در زندگی مادی و معنوی می باشد که اگر ما با عقیده کامل آن را بخوانیم حتما اثراتش را خواهیم دید. لذا در سوره های قرآن اثرات حیرت انگیزی ذکر شده که هر کدام دارای معجزه ای هستند. حضرت علی علیه السلام فرمودند روزی رسول خدا خطاب به من فرمود یا علی، خواهی تو را چیزی آموزم که اگر خلق 7 آسمان و زمین جمع گردند نتوانند به تو بدی و آسیبی رسانند و هیچ کس بر تو ظفر نیابد؟ گفتم بله یا رسول الله. ایشان فرمودند 7 آیه در قرآن است، آن را این گونه بر خود بخوان و بدم: از پیش رو، پشت سر، بالای سر، به سوی پایین، بر طرف راست و بر طرف چپ و بر تمام اعضا. هر کس این 7 آیه را بخواند یا با خود دارد خداوند سبحان 70,000 بدی را از نامه عمل او دور کند و 70,000 حور نامه عمل او را بنویسد و 70,000 قصر در بهشت برایش بنا کنند و 70,000 حریر و دیبای بهشتی به او بپوشاند چنان که صفت آنها را حق داند و دیگری نداند. یا علی، هر کس این 7 آیه را بخواند و به خود بدمد اگر نزد امرا و حکام رود البته عزیز و مکرم باشد، گرچه بر او خشم گرفته باشند نرم گرداند. و آن 7 آیه یکی سوره توبه آیه 51، دوم سوره انعام آیه 17، سوم سوره هود آیه 6، چهارم سوره هود آیه 56،
پنجم سوره عنکبوت آیه 60، ششم سوره فاطر آیه 2، هفتم سوره زمر آیه 38. از اینکه تا آخر ویدیو منو همراهی کردید سپاس. امید که مورد پسند شما عزیزان واقع شده باشد. تا دیدار بعد، الله یار و نگهدارتون.